فصل دهم. عیسی 12 حواری را پیش خود خواند و به آنان قدرت داد تا ارواح ناپاک را بیرون کنند و هر نوع بیماری و مرض را شفا بخشند. این از اسامی آن 12 رسول. اول شمعون معروف به پتروس و برادرش اندریاس، یعقوب فرزند زبدی و برادرش یوحنا، فیلیپوس و بارتولما، توما و متای باجگیر، یعقوب پسر حلفی و تدی، شمعون قیور و یهودای اسخریوتی که عیسی را به دست دشمنان تسلیم کرد. عیسی این 12 نفر را به مأموریت فرستاده با آنها گفت: از سرزمین‌های غیر یهود عبور نکنید و به هیچ یک از شهرهای سامریان وارد نشوید، بلکه نزد گوسفندان گمشده خاندان اسرائیل بروید و در بین راه اعلام کنید که پادشاه آسمانی نزدیک است. بیماران را شفا دهید، مردگان را زنده کنید، جزامیان را پاک سازید و دیوها را بیرون کنید. مفت یافته اید، مفت بدهید. برای سفر طلا و نقره و مس با خود نبرید و کوله بار یا پیراهن اضافی و کفش و چوب دستی بر ندارید، چون کارگر مستحق معاش خود می باشد. به هر شهر و روستایی که وارد می شوید، دنبال کسی بگردید که شایسته باشد و تا زمانی که در آنجا هستید در منزل او بمانید. وقتی به خانه‌ای وارد می‌شوید سلام بگویید. اگر آن خانواده لایق آن باشد، سلام شما بر آنها قرار می‌گیرد و اگر شایسته نباشد، سلام شما به خودتان برمی‌گردد. اگر کسی شما را نپذیرد و یا به آنچه می‌گویید گوش ندهد، وقتی که آن خانه یا آن شهر را ترک می‌کنید، گرد و خاک آن را از پای خود بتکانید. بدانید که در روز قیامت حالت صدوم و قموره از آن شهر بهتر خواهد بود. خوب توجه کنید. من شما را مانند گوسفندان به میان گرگ ها می فرستم. شما باید مثل مار هوشیار و مانند کبوتر بیازار باشید. مواظب باشید، زیرا مردم شما را تحویل دادگاه ها خواهند داد و شما را در کنیسه ها تازیانه خواهند زد و شما را به خاطر من پیش فرمانروایان و پادشاهان خواهند برد تا در برابر آنان و ملل بیگانه شهادت بدهید. اما وقتی شما را دستگیر می کنند، نگران نباشید که چه چیز و چطور بگویید، چون در همان وقت آنچه باید بگویید به شما داده خواهد شد. زیرا گوینده شما نیستید، بلکه روح پدر آسمانی شماست که در شما سخن میگوید. برادر برادر را و پدر فرزند را تسلیم مرگ خواهد نمود. فرزندان علیه والدین خود برخواهند خواست و باعث کشتن آنها خواهند شد. همه مردم به خاطر نام من که شما بر خود دارید از شما متنفر خواهند بود، اما کسی که تا آخر ثابت بماند نجات خواهد یافت. هرگاه شما را در شهری آزار می‌رسانند، به شهر دیگر پناهنده شوید. بدانید پیش از آن که به تمام شهرهای اسرائیل بروید، پسر انسان خواهد آمد. شاگرد از معلم خود و خادم از ارباب خیش بالاتر نیست. شاگرد می‌خواهد به مقام معلم خود برسد و خادم به مقام ارباب خیش. اگر پدر خانه را به الزبول بخوانند، چه نسبتهای بدتری به اهل خانهش خواهند داد. پس نترسید، هرچه پوشیده است، پرده از روی آن برداشته می شود و هرچه پنهان است، آشکار خواهد شد. آنچه را من در تاریکی به شما می گویم، باید در روز روشن اعلام کنید و آنچه را محرمانه می شنوید، باید در بام خانه ها با صدای بلند بگویید.
از کسانی که جسم را می‌کشند ولی قادر به کشتن جان نیستن نترسید. از کسی بترسید که قادر است جسم و جان هر دو را در دوزخ تباه سازد. آیا دو گنجش به یک ریال فروخته نمی شود؟ با وجود این بدون اجازه پدر آسمانی شما حتی یکی از آنها به زمین نخواهد افتاد. و اما در مورد شما حتی موهای سر شما شمرده شده است. پس نترسید، شما از گنجشک‌های بیشمار بیشتر ارزش دارید. پس هر کس در برابر مردم خود را از آن من بداند، من نیز در برابر پدر آسمانی خود او را از آن خود خواهم دانست. اما هر که در برابر مردم بگوید که مرا نمی شناسد، من نیز در حضور پدر آسمانی خود خواهم گفت که او را نمی شناسم. گمان نکنید که آمدم تا صلح به زمین بیاورم، نیامدم که صلح بیاورم بلکه شمشیر. من آمدم تا در میان پسر و پدر، دختر و مادر، عروس و مادر شوهر اختلاف بیندازم. دشمنان شخص اعضای خانواده خود او خواهند بود. هر که پدر یا مادر خود را بیشتر از من دوست داشته باشد لایق من نیست و هر کس که دختر یا پسر خود را بیش از من دوست بدارد لایق من نمی باشد. هر که صلیب خود را بر ندارد و به دنبال من نیاید لایق من نیست. هر کس فقط در فکر زندگی خود باشد آن را از دست خواهد داد، ولی کسی که به خاطر من زندگی خود را از دست بدهد، زندگی او در امان خواهد بود. هر که شما را بپذیرد، مرا پذیرفته، و هر که مرا بپذیرد، فرستنده مرا پذیرفته است. هر کس پیامبری را به خاطر اینکه پیامبر است بپذیرد، اجر یک پیامبر را به دست خواهد آورد. و هر کس شخص نیکوکاری را به خاطر اینکه نیکوکار است بپذیرد، اجر یک نیکوکار را خواهد یافت. یقین بدانید که هرگاه کسی به یکی از کوچکترین پیروان من به خاطر اینکه پیرو من است حتی یک جرعه آب سرد بدهد، به هیچ وجه بی اجر نخواهد ماند.